به نام خداوند جان و خرد. گلستان سعدی، باب اول، در سیرت پادشاهان. حکایت شماره 7. روزگاری پادشاهی با غلامش که اصلاً تا به حال دریا رو ندیده بود سوار کشتی میشن. این غلام که قبلاً هیچ وقت روی آب نبوده و از سختی‌های دریا و دریازدگی هم چیزی نمیدونسته، همین که سوار کشتی میشن و کشتی راه میفته حسابی میترسه. بعد شروع میکنه به لرزیدن و گریه و زاری. پادشاه و بقیه هر کاری میکردن تا آرومش کنن فایده ای نداشته. خلاصه انقدر گریه زاری میکنه و سر و صدا میکنه که حال و هوای پادشاه به هم میریزه و بدجور حالش گرفته میشه. اونجا تو کشتی یه حکیم یا به قول خودمون یه آدم با تجربه و دانا بوده که رو میکنه به پادشاه و میگه قربان، اگه اجازه بدین من یه راهی بلدم که این بنده خدا رو آروم میکنه. پادشاه هم میگه بسیار خوب، بفرما ببینیم چی کار میکنی، خیلی هم لطف میکنی. حکیم دستور میده غلام رو بندازن تو دریا. غلام بیچاره هی تو آب بالا میره و پایین میاد، حسابی ترسیده بوده. بعد از یه مدتی حکیم دستور میده که کمکش بکنن و بکشنش بالا. وقتی غلام دوباره پاش روی کشتی میرسه، به لبه کشتی میچسبه و میره یه گوشه آروم میشینه. انگار دیگه آبا از آسیاب افتاده و این بنده خدا همه چی براش گل و بلبل شده بود. پادشاه تعجب میکنه، از حکیم میپرسه این چه کاری بود که کردی؟ حکمت این کارت چی بود؟ حکیم پاسخ میده این غلام تا حالا سختی غرق شدن رو نچشیده بود، واسه همینم نمیفهمید که همین امنیت و آرامش کشتی چقدر با ارزشه. حالا که ترس غرق شدن رو چشیده، قدر این امنیت رو میدونه. سعدی این حکایت زیبا و پندآموز رو با این ابیات تموم میکنه. ای سیر، تو را نان جوین خوش ننماید، معشوق من آن است آن که به نزدیک تو زشت است. این بیت خطاب به کساییه که همیشه سیر و بی نیازن. سعدی داره بهشون میگه که تو که همیشه شکمت پر بوده، این نون جوی ساده و فقیرانه تو رو راضی نمیکنه. اینجا منظور اینه که آدمایی که همیشه دنبال رفاه و نعمت بودن معمولاً نمیتونن قدر چیزای ساده و ابتدایی رو بدونن، چون سختی و کمبود رو تجربه نکردند. در اینجا سعدی به نوعی از تفاوت‌های سلیقه‌ای و ارزش‌های آدما هم اشاره داره. کسی که برای من خیلی عزیز و دوست داشتنیه ممکنه از نگاه دیگران زیبا نباشه. به نوعی سعدی میخواد بگه که چیزهایی که ما دوست داریم شاید از دید دیگران هیچ جذابیتی نداشته باشن، ولی چون خودمون به اونها علاقه داریم برامون ارزشمند و زیبان. حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف، از دوزخیان پرس که اعراف بهشت است. این بیت در مورد مفهوم بهشت و دوزخ و نسبی بودن عذاب و نعمت صحبت میکنه. اعراف جایی بین بهشت و دوزخه. سعدی میگه حوری های بهشت اگه تو اعراف باشن اونجا براشون مثل جهنمه، اما اگه یه دوزخی اونجا باشه همون اعراف هم براش مثل بهشته. سعدی داره اینو میگه که آدما بر اساس تجربه ها و خواسته هاشون چیزها رو قضاوت میکنن. برای کسی که در جهنم بوده جایی مثل اعراف هم آرام بخشه و هم خوبه، ولی برای کسی که به بهشت عادت کرده اونجا میتونه خیلی هم ناراحت کننده باشه. فرق است میان آن که یارش در بر تا آن که دو چشم انتظارش بر در.
بیت هم به تفاوت حال کسی که معشوقش یا عزیزش کنارشه یا حتی به خواسته‌ای رسیده با کسی که چشم انتظار یه عزیزیه و یا منتظر اتفاقی رویدادیه اشاره داره. اونی که یارش پیششه یا به داشتش رسیده خیالش راحته و احساس آرامش میکنه، ولی کسی که چشم انتظاره همش نگران و بیقراره. این حکایت به ما یادآوری میکنه که آدم گاهی تا وقتی سختی و بدبختی رو تجربه نکرده و نچشیده قدر آرامش و آسایش کنونیش رو نمیدونه. امیدوارم این حکایت پندآموز براتون مقبول واقع شده باشه. پادشاهی با غلامی عجمی در کشتی نشست و غلام دیگر دریا را ندیده بود و محنت کشی نیازموده. گریه و زاری در نهاده و لرزه بر اندامش اوفتاد. چندان که ملاطفت کردند آرام نمی گرفت و عیش ملک از او منغص بود. چاره ندانستند. حکیمی در آن کشتی بود. ملک را گفت اگر فرمان دهی من او را به طریقی خاموش گردانم. گفت غایت لطف و کرم باشد. بفرمود تا غلام به دریا انداختند. باری چند غوطه خورد. مویش گرفتند و پیش کشتی آوردند. به دو دست در سکان کشتی آویخت. چون برآمد به گوشه‌ای بنشست و قرار یافت. ملک را عجب آمد. پرسید در این چه حکمت بود؟ گفت از اول محنت غرق شدن ناچشیده بود و قدر سلامت کشتی نمی‌دانست. همچنین قدر عافیت کسی داند که به مصیبتی گرفتار آید. ای سیر تو را نان جوین خوش ننماید. معشوق من آن است آنکه به نزدیک تو زشت است. حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف. از دوزخیان پرس که اعراف بهشت است. فرق است میان آنکه یارش در بر تا آنکه دو چشم انتظارش بر در.